اگر از پخت مرغ تکراری خسته شدی، با این پخت مرغ همه رو شگفت زده کن. هم خوشمزه است، هم طعم جدید داره و مناسب مهمونیاته. سلام، به کانال ما خوش اومدین. امروز یه غذای بسیار خوشمزه و ساده با هم آماده میکنیم. 2 قاشق غذاخوری روغن زیتون رو داخل تابه میریزیم. اول ران مرغ تکه شده‌مون رو داخل روغن سرخ میکنیم. من ران مرغ کوچیک استفاده کردم که بهتر میپزه. امیدوارم روز فوق‌العاده‌ای داشته باشید. تا آخر این دستور پخت همراهمون باشید. 200 گرم قارچ داریم که به صورت خلالی خرد میکنیم. از کدوم شرح کشور ما رو دنبال میکنید؟ خوشحال میشیم برام بنویسید از کجا ما رو همراهی میکنید. یه طرفش که سرخ شد برمیگردونیم تا طرف دیگه‌ش هم سرخ بشه. وقتی مرغا خوب سرخ شد از تابه در میاریم. یک قاشق غذاخوری روغن زیتون رو اضافه میکنیم. حالا قارچمون رو توی همون تابه روی حرارت متوسط زیاد به مدت 4 تا 5 دقیقه سرخ میکنیم. دو عدد پیاز نسبتاً متوسط داریم که به صورت خلالی خرد میکنیم. یه سر به قارچمون میزنیم. کاملا سرخ شده. از تابه در میاریم، داخل بشقاب مرغ میریزیم. به اندازه 2 قاشق غذاخوری کره رو داخل تابه میندازیم. حالا پیازمون رو داخل تابه میریزیم و روی حرارت متوسط میپزیم. من عاشق این غذام. مطمئنم شما هم یکی از طرفدارای همیشگی این غذا میشین. یه مقدار جعفری داریم که ریز خرد میکنیم. دوستان لطفاً کانال ما رو سابسکرایب کنید و زنگ اعلان ها رو فعال کنید. خوشحال میشیم با لایکاتون کمک کنید بیشتر دیده بشیم. یه سر به پیازمون بزنیم. پیازمون طلایی شده، همون چیزیه که من میخوام. حالا یه حبه سیر داخلش خرد میکنیم. سیر یه عطر خاصی به غذامون میده. خب حالا سیر با پیازمون یکم مخلوط میکنیم. بریم سراغ بقیه موادمون. یه قاشق چایخوری آرد به پیازمون اضافه میکنیم و مخلوطش میکنیم. حالا یه قاشق چایخوری سس خردل. و باز موادمون رو هم میزنیم. فلفل سیاه، و جعفری خرد شده‌مون رو به پیازمون اضافه میکنیم و مخلوط میکنیم.
یکم زردچوبه. میتونید به جای زردچوبه از پاپریکا هم استفاده کنید. حالا مرغ و قارچای سرخ شده‌مون رو به پیازا اضافه میکنیم و مخلوط میکنیم. یک لیوان آب داغ یا اگر آب مرغ دارید آب مرغ روی مرغامون میریزیم. یکم مخلوط میکنیم. با نمک غذامون رو مزه‌دار میکنیم. 3 قاشق غذاخوری خامه رو به مرغمون اضافه میکنیم و یکم مخلوطش میکنیم. شما میتونید به جای خامه ساده از خامه ترش استفاده کنید. حالا آب 2 لیمو ترش به غذامون میزنیم، خوب مخلوط میکنیم. اگر از خامه ترش استفاده کردین، لیمو ترش رو حذف کنید. درب تابمون رو میذاریم تا مرغامون حسابی بپزه. در نهایت این مرغ خوشمزه و خوش‌طعم داریم. این مرغ رو درست کن و نهایت لذت رو از غذا خوردن ببر. راستی ویدیو بعدیمون رو از دست ندین. یه غذای ساده ولی خوشمزه براتون داریم. لطفاً کانال ما رو سابسکرایب کنید و زنگ اعلان‌ها رو فعال کنید تا از دستورهای پخت بعدیمون با خبر بشین. روز خوبی رو برای شما آرزو می‌کنم. نوش جانتون.